بریم یه دو کلام حرف حساب بشنویم. او مرد. 1 ساعت بعد بدون او غذا خوردم. 1 روز بعد دوستانش پراکنده شدند. 1 هفته بعد کارش را به دیگری سپردند. 1 ماه بعد ماشینش را فروختند و 1 سال بعد فراموش شد. اما او برای همه اینها تمام عمرش را فدا کرده بود. واسه چی رو میخوری؟ تهش میرن واسه سنگ قبرامون شونه میزنن که تخفیف بگیرن. میگه به قبرستان گذر کردم کم و بیش، بدیدم قبر دولتمند و درویش. نه درویش بی کفن در خاک رفته، نه دولتمند برده 1 کفن بیش. نه دولتمند برده 1 کفن بیش. بریم یه دو کلام حرف حساب بشنویم.